بعد این چندین باری کار انجام بدید آدم به ظاهر فکر میکنه چی نداره اینجا آروم جیان ماما خودت چند کیلو میشه؟ من بعد میگردی؟ این هم از این 1 کیلو خودی این از 1 کیلو بیشتره من نمیدونم بعد 1 کیلو بیشتر رو بیشتر این نده آها بیا بابا این هم از خونه دیگه دارم نگاه کرده اینا